دوستای عزیزم، امیدوارم هر جا که هستید حالتون عالی عالی باشه. ما امشب اومدیم به محله زیبا و چشم نواز حافظیه شیراز که بوی گل و بهار نارنج این فضا رو پر کرده و این محله همیشه حال و هوای عاشقانه و خیلی خوبی داره. به خاطر شاعر بزرگ معاصر ایران خواجه شمس الدین محمد حافظ شیرازی که مقبره این شاعر فارسی گوی ایرانی هم همینجاست. خیلیاتون میخواین بدونین ایران در حال حاضر چطوره و شما توی این ویدیو چیزی رو میبینید که در هیچ رسانه‌ای اونو مشاهده نمی کنید. پس تا آخر ویدیو همراه من باشید و امیدوارم که از دیدن ویدیو لذت ببرید. گل بهار نارنج سوغات شیراز یادش نره. بهار نارنج گل بهار نارنج 60 گرمی 50 گرم 100 گرم. احساس 3 همکنون در سینماهای معلوم شد مایه لباسشویی
بذارم بکشم اسمم بودم من اصلا خیلی
مرده است پای زمان هنوز می شنود خروش فردوسی، خروش ایران بود، خروش قومی از نهر نابریدن بود. بدان خروش خدا دوباره